سلام، به آشپزخونه آبی من خوش اومدید. امروز میخوام 3 تا پیش غذای ایرانی رو معرفی کنم که هر 3 تا با ماست هستش. اینو به خصوص برای جوانایی که خارج از ایران به دنیا اومدن و بزرگ شدن و الان دیگه رفتن از خونه پدر مادر و تنها زندگی میکنن، میخوام این برنامه رو برای اونا درست کنم که خیلی غذاها و پیش غذاهای آسونیه که تو همه منیوهای رستوران‌های ایرانی هم هست. اولی ماست و لبو هستش. 2 تا چغندر یا یه چغندر بزرگ، بستگی به سایز چغندرتون دارین. باید آب پز کنین که قشنگ بپزه. من اینجا آبو گذاشتم، الان قابلمه آب هستش. چغندرامو میذارم که بپزه. البته اینم بهتون بگم که چغندر خیلی دیر میپزه، در حدود 3 ساعت اینطوره باید بپزه. برای همین که کار سریعتر پیش بره، من 2 تا قبلا پختم که اونا رو میارم بهتون نشون میدم که باهاشون باید چیکار کنیم. چغندرهای ما آماده است که من گفتم از قبل پختم چون خیلی طول میکشه. فقط باید پوستشون رو بگیریم. من از قبل پوستشون نگرفتم چون اونطوری خیلی آب جمع میشه تو چغندر یا همین لبوی خودمون. و پوستش رو قشنگ میکنیم. اینم دومی. خیلی آسونه، در واقع کار خیلی آسونیه، فقط یکم وقت میبره به خاطر اینکه چغندر دیر میپزه، وگرنه هیچ مسئله ای نیست. اینا رو قشنگ رنده میکنیم. همونطور که میبینین خیلی قرمز و خیلی شیرین هستش. یاد لبو فروشای تهران میافتم. هر وقت که لبو چغندر میپزم، ولی مال ایران خیلی بزرگ بودم. من نمیدونم مال اینجا چرا با اون بزرگی نیستن. بستگی داره که میخواین رنگ اپتایزرتون یا همون پیش غذاتون چقدر قرمز باشه. میتونین کمتر لبو بریزین یا بیشتر بریزین که قرمزتر دیده بشه. الان بهش نمک و فلفل اضافه میکنیم. بعضیا هستن که به جای نمک و فلفل شکر اضافه میکنن با ماست، ولی من ترجیح میدم برای پیش غذا حالت یعنی نمکی باشه، شیرین نباشه. یه مقدارم گرد سیر. البته میتونید سیر تازه بریزین، ولی من فکر میکنم این بهترون، خیلی مزهش قویه سیر تازه. من اینجا ماست چیز دارم، بستگی داره میخواین اگه دایتی باشه، کمی رژیمی باشه، ماست کم چربی مصرف کنید، ولی این ماستی که نه خیلی پرچربیه و نه کم چربی، به اندازه‌ای که دوست دارید بریزید. الان بهتون نشون میدم. در حدود نصف ظرف بکنم کافی باشه. اگه دوست دارین یکم تندتر باشه، فلفلش رو زیاد کنید. اگر نه که همینطوری خیلی خوشمزه است. و این اولین اپتایزر ما یا پیش غذای ما هستش که من بعداً که میخوام تزیینش کنم بعداً بهتون نشون میدم که چجور خواهد شد. ماست و لبویی که ما که حاضر شد. الان میخوام دومین پیش غذای ایرانی رو بهتون معرفی کنم که چیزی نیست به جز ماست و اسفناج. من اینجا تو قابلمه در حدود 300 گرم 300 گرم اسفناج دارم. من از اسفناج کوچیک خریدم، استفاده کردم و اگه اسفناج بزرگی هم باشه هیچ فرق نمیکنه. یا میتونید از قبل خوردش کنین بریزین یا بذارین اصلا بعداً خورد کنین. یه کمی آب بریزین، آب زیاد نریزین، یعنی نمیخوایم تو آب جوش مثلا درست بشه. ببینید یک مقدار خیلی کم، چون خودش هم آب میندازه. و بذارین رو ملایم، در حدود نه تون نذارین، روی چیز نذارین، روی حرارت ملایم بذارین، درش هم ببندین. این در حدود 10 دقیقه آماده خواهد شد. همونطور که میبینید اسفناجایی که گذاشتم بپزه
قد قابلمه بود الان انقدر شده. صبر کنی یکم خنک بشه، آب اضافه شو بگیرید و روی تخته بذارید. میخوام یه کمی خردتر کنم، با اینکه کوچیک بودن اسفناج‌های من، ولی میخوام بیشتر ساتوری کنم که تو ماست بهتر دیده بشه. همین، زیادم لازم نیست. اگه اسفناجاتون بزرگه حتما بیشتر ساتوریش کنید، ولی همینقدر کافیه. اسفناجا رو میریزیم تو ظرفی که میخوایم سرو کنیم. بهش نمک و فلفل اضافه میکنیم به قدری، به اندازه‌ای که دوست دارید. میخواین زیاد یا کم، هر جور که دوست دارید باشه. نمک، فلفل سیاه. من تو اسفناج این دفعه به جای پودر سیر یه سیر تازه میخوام بریزم که سیر رو پوستشو کندم و میخوام رنده کنم توش. یه دونه کافیه، چون سیر تازه مزهش خیلی قوی تر از پودر سیره. و بعد ماستمون رو بهش اضافه میکنیم، طوری که بیشتر ماست باشه تا اسفناج. مخلوطش میکنیم و احتمالاً باز هم بیشتر نمک احتیاج خواهد داشت. خب این از پیش غذای دوم ما با ماست و اسفناج. خیلی خوشمزه، خیلی هم به قولم هلتی یا فارسیش میشه خیلی سالم، خیلی سالم. اینم از ماست و اسفناج. تا پیش غذای دیگه که چیزی نیست به جز ماست و خیار عزیزمون. آخرین پیش غذایی که من میخوام درست کنم ماست و خیار هستش که خب همه بلد هستیم، ولی خب هر کسی یه جوری درست میکنه. من خیلی سعی میکنم که ساده درست کنم. خیلی ها کشمیش میریزن، گردو میریزن و سبزی‌های مختلف، ولی من فقط خیار میخوام بریزم، نعنای خشک، گل سرخ، یک کمی هم آویشن یا همین اورگانو، نمک و فلفل. بستگی داره که خیاراتون چقدر بزرگ باشه. در حدود 3 الی 4 تا خیار قلمی، به قول معروف خیار ایرانی من مصرف میکنم. پوستشو بگیرین، خیلی اینو رنده میکنن، ولی من ترجیح میدم که با دستم خیلی ریز خورد کنم و رنده که وقتی رنده میکنی آب میندازه و بعداً ماست و خیارتون خیلی آبکی میشه. به همین ترتیب هر 3 تا یا 4 تا خیارتون رو خرد میکنین، بعد مواد رو بهش اضافه میکنین. من خیارامو خرد کردم خیلی ریز. الان بهشون یه مقدار نعنای خشک اضافه میکنم، در حدود 2 قاشق مرباخوری. نصف قاشق مرباخوری گل سرخ اضافه میکنم.
یه مقدار خیلی کم هم آویشن یا همون اورگانو، خیلی کم. نمک به مقدار دلخواه و فلفل سیاه. الان وقتشه که ماستمون رو بهش اضافه کنیم. مقدار ماست بستگی به این داره که چقدر میخواین خیار تو ماست و خیار به قول معروف دیده بشه، بیشتر باشه یا کمتر باشه. میگم نصف این ماست کافیه. حالا نگاه میکنم اگه دیدم خیلی غلیظ شده و خیارش زیاده، ماست رو بیشتر میکنم. نمک هم مزه کنید، تیست کنید، ببینید اگه نمکش کمه یکم هم نمک بیشتر بهش اضافه کنید. الان فکر میکنم ماستش نسبت به خیارش اندازه است. اینم از ماست و خیارمون. دفعه دیگه که بیام، البته من عکس فیلم همه رو خواهم گرفت براتون میذارم، و این دفعه دیگه که بیام فیلم بگیرم میخوام 2 تا پیش غذای دیگه بهتون بگم که یکیش کشک بادمجونه، یکیش هم میرزا قاسمی. بعد امیدوارم که از برنامه من خوشتون اومده باشه و همه رو هم ترای کنید. من الان اینو تزیین میکنم و بهتون نشون میدم. خب عزیزان، 3 تا پیش غذاهای ما با ماست آماده شد. ماست و اسفناج که سیرم داره توش، سیر تازه، ماست و لبو و ماست و خیار. امیدوارم که از برنامه من خوشتون اومده باشه. منو فالو کنید، سابسکرایب بشین، زنگوله رو هم بزنید.